با اینکه این همه علم پیشرفت کرده و هر سال دندانپزشکای بیشتری فارغ التحصیل میشن، ولی همچنان پوسیدگی بعد از سرماخوردگی رایج‌ترین بیماری انسانه، به طوری که از هر 4 امریکایی بالغ 1 نفر پوسیدگی دارن و 50% تینیجرهای امریکایی از خودشون پوسیدگی نشون دادن. این آمار ارقامی که گفتم مال امریکاه، احتمالاً وضعیت تو کشورهای دیگه بدتره. توی این ویدیو میخوام 5 راهکار ساده برای پیشگیری از پوسیدگی رو توضیح بدم. درود بر شما، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه. توی این چنل ویدیوهای در مورد دندانپزشکی درست میکنم که امیدوارم براتون مفید باشه. کار اولی که باید برای پیشگیری از پوسیدگی انجام بدیم دونستن وضعیت پوسیدگیمونه، یا به عبارت دیگه این که بدونیم تو چه سطحی از ریسک پوسیدگی قرار داریم. برای این کار باید بریم پیش دندانپزشکمون، همون چیزی که بهش میگیم چکاپ. چکاپ میتونه هر 3 ماه یه بار باشه، هر 6 ماه یه بار باشه، هر 1 سال یا هر 2 سال یه بار حتی. بسته به اینکه تو چه سطحی از ریسک پوسیدگی قرار داریم این اعداد متغیر هستن. من توی این ویدیو دقیق‌تر توضیحش دادم. توی چکاپ دندانپزشک شما بررسی میکنه عوامل مختلفی که روی پوسیدگی شما مؤثره. همونجوری که شاید بدونید پوسیدگی یه بیماری چند عاملیه، یعنی به عوامل مختلفی بستگی داره، مثل ژنتیک، سن، وضعیت بهداشت، وضعیت اقتصادی اجتماعی و چیزهای دیگه. در نتیجه وقتی میخوایم پوسیدگی رو بررسی بکنیم باید از همه این ابعاد بهش نگاه بکنیم و در نهایت به یه تشخیص برسیم. از کار اول شما اینه که بدونید اصلا وضعیت ریسک پوسیدگیتون به چه شکله. یه پیشنهادی هم که من دارم براتون اینه که میتونید به دانشکده‌های دندانپزشکی که تو استانتون یا شهر نزدیکتون هست مراجعه بکنید. اونجا آکادمیک تر معمولا معاینات انجام میشه، وقت بیشتری گذاشته میشه و خب هزینه‌ش هم کمتره. کار دومی که باید بکنیم اینه که دندونامون رو به طور منظم با روش صحیحش و با مسواک درست مسواک بزنیم. کمتر پدر مادری رو شما دیدید که به بچه‌شون نگن که مسواک تو زدی یا نه، یا اگه مسواک تو زدی برو بخواب. چرا انقدر مسواک مهمه؟ قبل از اینکه به این سوال جواب بدم میخوام یه نکته دیگر رو بیان کنم. دهان ما به صورت طبیعی و نرمال آشیانه برای زندگی باکتری ها یا میکروب ها به طور کلی، یعنی یه سری میکروب ها اونجا زندگی میکنن، به صورت نرمال آشیانه خودشون هستش و خیلی از اینا برای ما مفید هستن. اما سناریو جایی بد میشه که ما وقتی غذاهای کربوهیدراتی و شیرین رو مصرف میکنیم، مثل کیک و شیرینی و چیزهای دیگه، این باکتریا از این کربوهیدرات و شکر استفاده میکنن، تخمیرش میکنن و یه اسیدی تولید میکنن که همون باعث پوسیدگی دندونای ما میشه. در نتیجه ما هر چقدر شیرینی بیشتری بخوریم و کمتر مسواک بزنیم، آشیانه این باکتریا که ما بهش میگیم پلاک بیشتر تشکیل میشه، احتمالاً بیشتر تبدیل به جرم میشه و دندونای ما بیشتر پوسیده میشه. اما برگردیم به سوال خودمون، اصلا چرا انقدر مسواک زدن مهمه؟ به زبون ساده مسواک زدن متوقف میکنه روند پیشروی این باکتریا رو. ما نمیتونیم این باکتریا رو برای همیشه از بین ببریم و اصلا مطلوبمون هم نیست، چون همونطوری که گفتیم یه سری از این باکتریا و به طور کلی میکروب ها تو دهان ما مفید هستن. کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که با مسواک زدن اون پلاکی که ما چه بخوایم چه نخوایم تشکیل میشه روی دندونامون رو از بین ببریم و به این صورت مانع پوسیدگی بشیم یا حداقل ریسکش رو کم بکنیم. پس مسواک زدن خیلی مهمه، مخصوصا بعد از وعده‌های غذایی و قبل از خواب. اما بلافاصله بعد از وعده غذایی بهتره که مسواک نزنیم. نیم ساعت زمان بدیم و بعدش این کارو بکنیم، چرا که یه سری از غذا اسیدی ان و میتونه همین باعث سایش بیشتر دندونای ما بشه. مورد سوم اینه که نوشیدنی‌های شکری و اسیدی رو کمتر مصرف بکنیم، مثل نوشابه و حتی قهوه و چای. نباید از لته یا لاتت استفاده بکنیم. نه، منظورمون اصلا این نیستش. اتفاقا شما سر صبح که پا میشی یکم خسته‌ای، بی‌حوصله‌ای، خوابت میاد، کم خوابیدی، شاید یه قهوه میتونه خیلی هم خوب باشه، ولی به این نکات دقت بکنید. اولا اینکه قهوه و چای ذاتاً اسیدی ان، در نتیجه وقتی که ما مصرفشون میکنیم
توی طولانی مدت میتونن باعث پوسیدگی دندون بشن. دوم این که معمولا ما همراه قهوه و چای یه شیرینی هم میخوریم دیگه. ما ایرانی‌ها قند و چای میخوریم و شما اگه کافی یا قهوه هم بیرون بگیرید یه شکلاتی، شیرینی، چیزی کنارش میدن. پس این اسیدیته بودن و شکری بودن در کنار هم میتونه برای دندون ما بسیار مضر باشه. اما این به این معنی نیستش که قند رو حذف کنید، کافئین نخورید، چای نخورید، همه رو بخورید بیاشامید ولی اسراف نکنید، لذتش هم ببرید. اما یادتون باشه نیم ساعت بعد از اینکه قهوه و چای میخورید اگر براتون ممکنه مسواک بزنید، اگر نه آب بنوشید. حالا چرا اصلا باید آب بنوشید؟ به طور کلی و ساده بخوام بگم وقتی که شما آب مینوشید دهانتون تر میمونه دیگه، اون دهان خشک که خودش مسبب پوسیدگی هست رو نداریم و چیز میزایی که خوردید رو میشوره و میبره. و با اختلاف آب بهترین مایع دنیاست، مایع حیات هم هست، خودمون دیگه اینو میدونیم، همه اینو میدونن. پس تو من یه آب مینوشم. اگه ویدیو برات مفید بود لایک و سابسکرایب کن. مورد بعدی اینه که نخ دندون بکش. میدونم که کمتر کسی که از نخ دندون کشیدن خوشش بیاد. چیه یه نخو برمیداری تو 1 میلیمتر جاهی از این ور به اون ور، کلی آداب و اصول داره، حوصله‌ام سر میره، اصلا آخر شب دیگه حال ندارم این کار رو بکنم. اوکی، ولی بیا از این زاویه بهش نگاه کن. هر دندون 5 تا سطح داره، سطح جلویی، عقبی، جونده و سطح با دندون اینور و اونورش. شما با مسواک زدن فقط 3 سطح رو تمیز میکنید، سطح جلویی و عقبی و جونده. میمونه اون 2 سطح بین دندونی. وقتی که اون 2 سطح رو نخ دندون استفاده نکنید براش، باعث پوسیدگی های بین دندونی میشه که همون پوسیدگی اگه بیخیال باشید و اصلا متوجهش نشده باشید میکشه تا عصب و درد و عصب کشی و روکش و غیره و ذالک. در نتیجه نخ دندون نیاز یه آپشن نیستش. یه استادی تو دانشگاه داشتیم که میگفت همین پوسیدگی های بین دندونی باعث جدایی دندون پزشکی از پزشکی شده، یعنی همینقدر مهمه. پس نخ دندون رو جدی بگیرید. یه پیشنهاد دیگه هم که واسه نخ دندون کشیدن دارم که کمتر حوصلتون رو سر ببره اینه که یه موزیکی کنارش پلی بکنید، یه ویدئویی کنارش ببینید، اصطلاحاً مالتی تاسک انجامش بدید. یعنی علاوه بر نخ دندون کشیدن تو پس زمینه یه چیزی که براتون لذت بخشه هم پلی کنید یا حالا ببینید که اون پروسه راحت تر طی بشه. و کار آخری که باید ازش اجتناب بکنید دوده، سیگار، قلیون، ویپ یا هر چیز دیگه. وقتی که شما سیگار میکشی فقط دندوناتو لکه‌دار نمیکنه، باعث از بین رفتن دندونات هم میتونه بشه، باعث تحت تاثیر گذاشتن لثه‌هات هم میتونه بشه و خدای نکرده تو بدترین حالتش باعث سرطان دهان میشه. یه کار دیگه‌ای که دود میکنه اینه که به خاطر حرارتی که داره دهان خشک میکنه. همونجوری که قبلا هم گفتم وقتی که دهان خشک میشه خودش مسبب پوسیدگیه. پس لطفاً سیگار رو برای دندونای زیباتون ترک کنید. اگر ریه‌تون رو مشکل دار کرده یا چیزای دیگه، ولی لبخندتون زیبا نیست، پس به فکر باشید. در نهایت میرسیم به آخر ویدیو. قدر سلامتیتون رو بدونید و این 2 تا ویدیو رو ببینید. خدا نگهدار.